به نام خدا. با عرض سلام خدمت دانش آموزان عزیز سال 12 رشته ریاضی. بحث امروز در مورد تداخل امواج است. به این بحث توجه فرمایید. تداخل امواج. به این فیلم نگاه کنید. یک چشمه نوری رو میبینید که نور قرمز میتابانه. جبهه‌های موج به صورت کروی هستند. این موجها و یا این جبهه بزرگ میشن. حال اگر یک چشمه نوری دیگه با همین رنگ رو روشن کنیم، این جبهه و این موجها با هم دیگه تداخل میکنن که اثر این تداخل اینجا میبینید. و اگر پرده‌ای در جلوی اینها قرار بدیم، اثر اینها به صورت نوارهای روشن و تاریکی خواهد بود. یا به این فیلم نگاه کنید. این بار دو شیر آبو داریم که قطرات آب بر روی سطح آب میفته. هر کدام در حکم چشمه‌های موج هستند و موجها و یا جبهه‌های موج دایره‌ای رو میبینید که بر روی سطح آب منتشر میشن و با همدیگه تداخل میکنن. این تداخل باعث میشه که قله ها و دره ها در بعضی نقاط افزایش پیدا کنه، در بعضی نقاط اصلا قله و دره‌ای نداشته باشیم و کلا ارتعاشی نداشته باشیم. یا به این فیلم نگاه کنید که دو چشمه صوتیه که اینجا هر کدام صوتی رو ایجاد میکنن. این صوت ها با هم تداخل میکنن و اثر این تداخل به صورت این میشه که صوت در بعضی نقاط با حد اکثر شدت شنیده میشه و در بعضی نقاط اصلا شنیده نمیشه. و یا اگر به این فیلم نگاه کنید، دو موج آبی و سبز رو میبینید که در دو جهت مخالف در حال حرکت هم. موج آبی به سمت راست، موج سبز به سمت چپ. برایند اینا این موج قهوه‌ای است که میبینید بعضی نقاط با حد اکثر دامنه ارتعاشه که با این نقاط رو با آ نشان دادیم، اصلا بهش میگن شکم. بعضی نقاط که با حرف ان نشان داده شده اصلا ارتعاشی ندارن. حالا بعداً در موج ایستاده به اینها میگیم گره. پس امواج با همدیگه میتونن تداخل کنن، اما برای این تداخل یک اصلی داریم به نام اصل برهم نهی. این اصل شماره یکش میگه که اگر دو یا چند موج همزمان به نقطه‌ای برسند، تأثیر خالصانها برابر با مجموع اثر هر یک از آنها به تنهایی است. یعنی دامنه ها با همدیگه میتونه جمع بشه، میتونه کم بشه، بستگی به نوع موج داره، شکل موج داره و در نهایت این برایند دامنه یا موج برایند رو میتونیم رسم کنیم. شماره دو، امواج بعد از عبور از نقطه برخورد بدون هیچ تغییری در مسیر قبلی خود منتشر می شوند. پس در نقطه تداخل دامنه ها با هم برایند میشن، یعنی جمع میشن، تفریق میشن یا از رابطه فیثاغورس میره. ولی هنگامی که از هم عبور کردن گویی که اصلا همدیگه رو تا حالا ندیدن. فرضاً در این نقطه‌ای که ما ایستادیم شاید تعداد خیلی زیاد امواج الکترومغناطیسی است که با هم تداخل میکنن، اما وقتی فرضاً تلویزیون رو روشن میکنیم یا رادیو رو روشن میکنیم یا گوشی رو روشن میکنیم، هر کدام امواج خاص خودشون رو میگیرن و این تداخلش اثری بر روی موجها نخواهد داشت. بسامد، دامنه، طول موج و غیره تغییر نمیکنه. یعنی بعد از اینکه این تداخل ها انجام شد
این کمیت هایی که اشاره کردیم تغییری نمی کنه. اما تداخل ویرانگر، این تصویر رو ببینیم، دو تپ، یکی مستقیم یکی وارونه، در دو جهت مخالف میان با هم تداخل میکنن. یک آن هیچ ارتعاشی رو نمیبینیم چون تداخل یا براینده اینها صفر میشه، از تفاضل اینها برایند صفر میشه و بعد از تداخل میبینیم که هر کدام به مسیر خودشان ادامه میدن. به این لحظه تداخل طناب یک لحظه بدون حرکت میشه. به این تداخل اصطلاحاً میگن تداخل ویرانگر. یا در این شکل همینطور که میبینید دو تا تپ، یکی مستقیم وارونه خلاف جهت میان به هم نزدیک میشن، در نقطه تلاقی اثر هم دیگه رو کم میکنن و صفر میشه، یعنی این طناب هیچ حرکتی نداره. بعد از اینکه تلاقی و تداخل انجام شد هر کدام به مسیر خودش ادامه میده و اون دامنه و بسامد و طول موج و اینها تغییری نمیکنه. میتونیم بگیم در تداخل ویرانگر موجها اثر همدیگر را خنثی و یا تضعیف میکنن. پس در تداخل ویرانگر ما تضعیف یا خنثی شدن رو داریم. اما تداخل سازنده، حال فرض کنیم دو تا تپ به صورت مستقیم از دو جهت به هم نزدیک بشن، در یک نقطه تلاقی کنن، فرضاً در این نقطه. اینجا دامنه ها با هم جمع میشه و دامنه دو برابر میشه در یک آن یا در نقطه تلاقی. بعد از تلاقی باز هر کدام به مسیر خودش ادامه میده. میتونیم بگیم که در تداخل سازنده موجها همدیگر را تقویت میکنن. این تداخل ویرانگر و سازنده هم برای موجهای مکانیکی هم برای موجهای الکترومغناطیسی. مثال، در هر یک از تصاویر زیر شکل موجی که از برهم نهادن موجهای 1 و 2 به دست می آید را رسم کنید. خب دو تا تپ داریم که به این صورتن، حالا در دو جهت مخالف میرن، 1 و 2، یک مستقیم 2 وارونه. حالا اگر اینها با هم تلاقی کنن میخوایم ببینیم شکل موج برآیند چطوریه. خب ما میتونیم اینو به 3 قسمت تقسیم کنیم. یکی این قسمت تا اینجا، این تا اینجا 2 قسمت و از اینجا تا اینجا هم 3 قسمت. خب ابتدا تلاقی این قسمت رو در نظر بگیم با این قسمت. این که طناب یعنی هیچ ارتعاشی نداره، اینجا یک در واقع فرو رفته است، پس تلاقی اینها میشه یک فرو رفته. اما میایم این قسمت، این فرو رفته این برآمده از همدیگر رو خنثی میکنن، پس میشه 0. اینجا یک قله با یک طناب معمولیه، پس برند اینا هم میشه قله. در نهایت شکل ما به این صورت در میاد که این منفی ها برای این قسمته، این قسمت شد 0 به خاطر این قسمت، این قله و دره، و این قسمت مثبت آ به خاطر تداخل این قسمت با طنابه. پس یک آن شکل موج به این صورت در میاد. بعد هر کدام به حالت اولیه در میاد و به مسیر خود ادامه میده. اما مثال بعدی، خب دو تا تپ حالا به این صورت داریم که باز در دو جهت مخالف میرن، میخوایم تداخل اینها رو داشته باشیم. فرضاً این تپ شماره 1 رو به سمت راست و تپ 2 به سمت چپ میره. باز ما در اینجا 2 قسمت داریم، یکی از اینجا تا این قسمت و یک هم این قسمت. خب اگه این قسمت رو دقت کنید، طناب پایینی که هیچ ارتعاشی نداره، بالا یک قله داریم، تداخل اینا میشه یک قله و تداخل این دره با این قسمت باز میشه یک دره و در لحظه تلاقی شکل موج ما به این صورت در میاد. بعد از تلاقی باز هر کدام به شکل اولیه در میاد و به مسیر خود ادامه میده. اما مثال بعدی در شکل زیر، حاصل برهم نهی دو تپ نشان داده را ترسیم کنید. 2 تا تپ داریم،
این یک به صورت مثلثی فرو رفته، این مربعی برآمده در دو جهت مخالف میاد. ببینید لحظه‌ای که به هم میرسن، حالا تلاقی نکردن، خب میخوایم اثر تلاقی اینها رو بفهمیم چطوریه. باز ما اینو به 3 قسمت تقسیم میکنیم، از اینجا تا اینجا تا وسط، یا 2 قسمت از وسط تا این قسمت. ماحصل تلاقی، ببینید ابتدای کار رو نگاه کنیم، این قسمت طناب خوش ارتعاش نداره، اینجا قله است، پس ما یک قله خواهیم داشت. بعد میایم وسط، این وسط قله است، این در همدیگه رو خنثی میکنن میشه 0، پس به این صورت در میاد. بعد میایم قسمت آخر، این یه قله است، این هنوز ارتعاشی نداره، پس باز میشه قله. پس در لحظه تداخل شکل موج اینطوری در میاد و بعد از تداخل باز به صورت اولیه در میان و به مسیر خود ادامه میدن. پس در نهایت شکل تداخل اینا در اون لحظه به این صورت در میاد. اما بحث بعدی تداخل امواج نوری یا آزمایش یانگ است. به این فیلم توجه کنید. یک چشمه نوری داریم، 2 تا شکاف، یک نور قرمز میتابانیم. این نورها بعد از عبور از این 2 شکاف میان بر روی پرده با هم تداخل میکنن. اثر این تداخل ها به صورت نوارهای رنگی، حالا قرمز، اگر رنگ سبز استفاده کنیم سبز، و رنگ آبی که آبی میشه. اما همینطور که میبینید طول موج رنگ ها یا نوع رنگ عوض میشه، پهنای اینا نیز چی میشه؟ عوض میشه. یعنی هرچی طول موج کمتر باشه، پهنا هم کمتر میشه. و یا الان که قرمز طول موج بیشتره، این پهنا بیشتر، فاصله نوارها هم از هم دیگه بیشتره، پس بهترین حالت برای نور قرمزه. اصلا به این آزمایش میگن آزمایش یانگ که بیان کننده تداخل امواج نوری هستند. پس هر کدام از این شکاف ها حکم یک چشمه داره. پس از اینجا به بعد 2 جبهه موج رو داریم که با هم تداخل میکنن و اثرش به صورت اون نوارهای رنگی دیده شد. در این شکل میتونیم بهتر اونا رو توضیح بدیم. پس یک چشمه نوری داریم، هنگامی که میاد به این 2 شکاف میرسه، هر کدام حکم یک چشمه نور میشن. این چشمه های نور موجهایی رو ایجاد میکنه، با هم تداخل میکنن و بر روی پرده ما تداخل های ویرانگر و سازنده داریم. اثر تداخل های ویرانگر میشه این کمینه یا نوار تاریک، اثر تداخل سازنده میشه بیشینه یا نوار روشن. هر کدام از نوارهای روشن و تاریک پهنایی دارن که این پهنا بر اساس طول موج این نورها هستن و با تغییر طول موج پهنای اینها هم چی میشه؟ عوض میشه. به این وسطی اصطلاحاً میگن نوار روشن مرکزی. به این 2 تا نوار تاریک در کنارش میگن اولین نوار تاریک. به این 2 تا نوار روشن میگن اولین نوار روشن بالا و پایین و همینطور الی آخر. پس همیشه نوار مرکزی چیه؟ روشنه، چون همیشه تداخل سازنده است. اما چند نکته. شماره 1، اگر طول موج تابیده شده در آزمایش یانگ را تغییر دهیم، یعنی رنگ نور را عوض بشه، فاصله نوارهای تاریک و روشن یا به نوعی پهنای آنها تغییر میکنه، همینطور که در شکل دیدیم. و شماره 2، هرچه طول موج نور تابیده شده کمتر باشد، فاصله بین نوارهای تاریک و روشن و یا پهنای آنها نیز کمتر است، که باز اینو در اون تصویر دیدیم. همینطور میتونیم بگیم که در طیف نور مرئی طول موج نور قرمز از سایر رنگ ها بیشتر است. بنابراین در آزمایش با نور قرمز فاصله بین نوارها بیشترین مقدار است و در نتیجه تشخیص نوارهای تاریک و روشن راحت‌تر صورت می‌گیرد. اما شماره 3، انجام آزمایش یانگ در آب باعث کاهش طول موج و کاهش پهنای نوارها می‌شود.
یعنی اگر این آزمایش یانگ رو کلا ببریم داخل آب، خب سرعت نور کم میشه، طول موج کم میشه، پس فاصله نوارها یا پهنای نوارها کاهش پیدا میکنه. و شماره 4 اگر شدت نور افزایش و یا کاهش یابد. یعنی چی شدت نور تغییر کنه؟ یعنی رنگ نور عوض نشه، طول موج عوض نشه، فرکانس عوض نشه. پس چی؟ فرضاً لامپ قرمزی که داریم روشناییش رو بیشتر کنیم، از یک لامپ فرضاً با توان بیشتر استفاده کنیم که روشناییش بیشتر بشه، پهنای نوارها تغییر نمی کنند. یعنی این پهنا اصلا ربطی به شدت نور نداره، بلکه به چی بستگی داره؟ به طول موج نورها. اگر طول موج تغییر کنه این پهنا هم عوض میشه، ولی اگر شدت نور تغییر کنه پهنای نوارها تغییر نمی. مثال، به کمک نور تکرنگ سبز آزمایش یانگ را انجام می دهیم و مرکز اولین نوار تاریک را با نقطه آ نامگذاری می کنیم. بعد یک بار این آزمایش را با نور قرمز انجام می دهیم و مرکز اولین نوار تاریک از همان طرف را A1 می نامیم. قسمت الف، آیا A و A1 هم مکان هستند؟ چرا؟ یعنی میگه آیا این نوارهای اولین تاریک قرمز و سبز روی هم میفته یا خیر؟ جواب چیه؟ خیر، چون با تغییر طول موج نور مورد آزمایش پهنای نوارهای تاریک و روشن تغییر میکنه و با تغییر پهنای مرکز اولین نوار تاریک نیز تغییر میکنه و هیچ وقت این اولین نوارهای تاریک روی هم نمیفته. اما قسمت ب، اگر نور را تغییر نمیدادیم و آزمایش را در آب انجام میدادیم، نقاط آ و آ1 در یک مکان قرار می گرفتند یا خیر؟ چرا؟ باز خیره. اگر محل و محیط آزمایش تغییر کند، اگرچه بسامد نور مورد آزمایش تغییر نمی کند، اما تندی انتشار موج عوض شده و در نتیجه طول موج نیز تغییر خواهد کرد. پس تغییر محیط آزمایش باعث تغییر پهنای نوارها و محل مرکز اولین نوار تاریک میشه. پس میگه اگر این کلا دستگاه و داخل آبم ببریم، باز این نوارهای تاریک اول قرمز و سبز هیچ وقت روی هم نمیفته، چون طول موجاشون با هم دیگه در داخل آب تغییر میکنه و باعث میشه محل اولین نوار تاریک تغییر کنه. خب دانش آموزان عزیز، این بحث به پایان رسید. تا بحث بعدی همه شما رو به خدای بزرگ می سپاریم. خدا نگهدار.